به نام خدا. سلام دوستان، من ندا هستم، مدرس ماندالا بافی و قلاب بافی. دوستان میخوایم شروع کنیم آموزش ماندالا جهان پریان گرد که خب این ماندالا رو من با نخ مرسریزه میبافم که خب حالا اینو به صورت گوله در آوردم. نخهای مرسریزه به صورت کلافی هستن و با یه قلاب سایز 1 میل هست که تا 2 میل هم شما میتونید، مناسب این نخ هست، میتونید ببافید. لوازم ماندالا بافی دوستان چوب مرسریزه، حلقه چوب روس و نخ مرسریزه هم موجوده، میتونید از خودم خریداری کنید و کلیه لوازم ماندالا بافی رو دارم، میتونید خرید کنید هم به صورت از کانال ایتا و تلگرام و یا از داخل برنامه با سلام میتونید به صورت قسطی هم خرید کنید. خب این ماندالا 34 رجه دوستان و حدود 48 سانت میشه. اگه دو ردیف گلبرگ بزنید 48 سانت میشه. میریم برای شروع بافت ماندالا. اول یه حلقه جادویی میزنم. ببینید نخ رو به این صورت میگیرم و انتهای نخ رو دور دستم میپیچم. این دفعه که میخوام بپیچم میبرم پشت کار و با این انگشتم میگیرمش. خب الان قلاب رو میبرم و نخ پشتی رو میگیرم و میارمش بیرون. خب دو تا انگشتام رو خارج میکنم و این نخ رو دور دستم میپیچم. خب حالا یک زنجیره میزنم برای اینکه این حلقه جادویی محکم بشه. ببینید این حلقه جادویی رو با این نخ میتونید کوچیک و بزرگش کنید و تا انتها هم این نخ رو باید داشته باشید برای اینکه بتونید کارتون رو بکشید. خب برای شروع ما میخوایم 24 تا پای بلند داخل این حلقه جادویی بزنیم. اول از همه ببینید یه زنجیره زدم، 2 تا زنجیره دیگه هم میزنم. خب میشه کلا 3 تا زنجیره به عنوان اولین پایه بلند. 23 تا پای بلند دیگه داخل این فضای حلقه جادویی میزنم. 1 که خب با این 3 تا میشه 2 تا در واقع، که کلا باید 24 تا پایه بلند داخل حلقم بزنم. دقت کنید که روی 2 تا نخ بافت انجام بدین، چون نهایتا باید این نخ رو بکشید و حلقتون رو کوچیکش کنید. خب 24 تا پای بلند رو من بزنم. خب دوستان 24 تا پای بلندمون رو که زدیم، این نخی که اینجا هست رو میکشیم و حلقمون رو محکمش میکنیم. خب و حتما هم از پشت حلقمو باید محکمش کنم و کورش کنم، وگرنه ممکنه این حلقه باز بشه. حتما این نخ رو باید حتما اول کار کورش کنیم. دوستان ببینید ما 3 تا زنجیره ابتدای کار زدیم دیگه. خب هر پایه یا حالا زنجیره‌ای 2 تا لبه داره، یه حالت گندمی مانند. ببینید یه حالت گندمی مانند 2 تا لبه داره. خب ما میخوایم روی این لبه جلویی بافت انجام بدیم. ببینید قلاب رو میخوایم وارد این لبه جلویی کنیم. چون که ابتدای رج من 3 تا زنجیره زده بودم، این لبه جلویی زنجیره سوم رو میگیرم. خب و یک بست اینجا میزنم، یه زنجیره میزنم و همینجا روی لبه جلویی یه پای کوتاه چرخشی میخوام ببافم. پای کوتاه چرخشی به این شکله که شما قلابو میبرین داخل این لبه جلویی. حالا این دفعه لبه جلویی نخ میگیرین، میاین بالا، بدون اینکه نخ بگیرین یه چرخش به قلابتون میدین، یعنی به این صورت قلابو میچرخونید. خب اینجا یه چرخش ایجاد شد. حالا نخ میگیرید و این 2 تا نخ رو با هم
کورش میکنید. دستتون رو باید یکم شل بگیرین که راحت در بیاد. برای همه پایه ها همین کار رو انجام میدم. ببینید اینجا حالا چون زنجیره بود توضیح دادم. بعد پایه بعدی باز بالا سرش یه گندمی داره. خب دوباره روی لبه جلویی این گندمی، لبه جلویش نخ میگیرم. خب هنوز بدون اینکه نخ بگیرم یه چرخش از این طرف به بافتم میدم و بعد این دوتا نخ رو کورشون میکنم. خب دوباره میرم روی پایه بعدی. به این صورت قلاب رو وارد لبه جلویی میکنم. ببینید دوتا لبه داریم دیگه. من قلاب رو روی لبه جلویی گندمی یه نخ میگیرم و از این طرف یه چرخش میدم. چرخش رو که دادم این دوتا نخ رو با هم دیگه کورشون میکنم. به این صورت بافتم در میاد. ببینید دوباره پایه بعدی 24 تا پایه رو به همین صورت باید بافت انجام بدیم. نخ میگیرم، دوباره چرخش، خب و دوباره نخ میگیرم و این دوتا نخم رو کورشون میکنم. 24 تا پایه چرخشی باید به همین صورت ببافم. خب دوستان رسیدیم به رج سوم. ببینید من همه پایه های چرخشیمو زدم و اینکه دقت کنید که این حلقه جادویی من این پشت کورش کردم که باز نشه. از قلاب عبور دادم و یه زنجیر زدم و گره زدم سفتش کردم. ببینید ما ابتدای رج اومدیم روی لبه جلویی بافتمون بافت انجام دادیم. خب اون زنجیره رو شما باید لبه پشتیشو پیدا کنید. خب همون بافتی که ابتدای رج دادیم لبه پشتیشو پیدا کنید و یه بست اونجا بزنید. حالا من پیداش کردم و بست زدم. خب همینجا یک زنجیره بزنید و روی اولین لبه پشتی یعنی همون فضایی که بست زدین یه پای کوتاه معمولی بزنید. همه لبه های پشتی که داشتیم و باید روش یه پای کوتاه معمولی بزنید. بشمارید دوستان که اشتباه نکنید. الان ببینید من یه دونه زدم، باید بشمارم برم جلو. ببینید لبه پشتی بعدیم اینه. 24 تا باید بشه حتما که از این همین ابتدای رجتون یه موقع بافتتون اشتباه نشه. الان من 3 تا زدم. خب 3 تا 4 تا. ببینید کاملا مشخص لبه های پشتی روی هر کدوم در واقع میگن لوپ پشتی. این 5 تا. خب به این صورت دونه دونه ببافید و بشمارید که دقیق 24 تا پایه کوتاه ساده روی لوپ پشتی این گندمی هاتون بزنید. دوستان ممنون میشم که کانال منو به دوستاتون معرفی کنید. اگر ویدیوها رو دوست دارین حتما لایکشون کنید و برام کامنت بذارید و به هیچ عنوان هم ویدیوها رو دانلود نکنید. متشکرم. تا انتها به همین شکل تمام پایه ها رو 24 تا میشمارم و میزنم میرم جلو.